روزتون بخیر باشه. امروز قراره بریم لندن آی ببینیم و بعد از اونم بریم موزه. قرار شد که امروز بریم اینجا یه صبحونه انگلیسی بخوریم ببینیم چه جوریه. ریتش هم تو اینترنت خوب بود. یه دونه میوه فروشی پایین ساختمونی که اونجا اقامت بکنیم هستش. بعد رفتم دیدم که یه گاوا داره. ما تو جنوب بهش میگیم زیتون بندری و خیلی سال نخورده بودم. یه گرفتم گفتم که اینم بخورید. ما بریم صبحونه رو بزنیم که بعد سریع بریم لندن. در طول مسیر که برسیم به لندن آی گفتم یه سری اطلاعات بهتون بدم. لندن آی سال 2000 افتتاح میکنن و میخواستن فقط 5 سال اونجا باشه و بعد میبینن که استقبال مردم خوبه دیگه کلا نگرش میداره. یه مدت به ملنیوم ویل هم معروف شده. ارزم به خدمتتون که 135 متر ارتفاع داره و 32 تا کابین که هر کابین بیانگر یک ناحیه از لندنه، یعنی همون 32 ناحیه لندن. این ساختمون پشت سر من وستمینستر پالاسه که الان پارلمان انگلیسه. باید تو شرایط خوب هوا خوب باشه تا شعاع 40 کیلومتری هم دیده میشه و واقعا الان داره دیده میشه تا سطح افق. الان ما توی بالاترین نقطه این چرخ و فلکه ارتفاع 135 متری. شما که اون بالا خیلی خوش گذشت، امیدوارم به شما هم خوش گذشته باشه. بالاخره یه دونه از این بستنی فروش‌ها رو گیر آوردیم که باز بشه. بریم ازش بستنی بگیریم. بالاخره بستنی رو گرفتیم. بریم بزنیم و بعدش هم بریم موزه. این هم همون پل واترلو از یک نمای دیگه. واترلو بریج یا پل واترلو دلیل اسمش هم پیروزی بریتانیا تو نبرد واترلو در مقابل فرانسه در سال 1815 بود. نسخه اول پل همون زمان ساخته میشه اما بعد از چند دهه وضعش خراب میشه، مجبور میشن کامل بازسازیش کنن. پل جدیدی که الان امروزه میبینیدش تو سالهای جنگ جهانی دوم ساخته شده، یعنی بین سالهای 1939 تا 1945. چیزی که خاصش میکنه اینه که بخش زیادی از کار ساختنش رو زنان انجام دادن، چون خیلی از مردها تو جبهه بودن. به همین خاطر بعضیا بهش میگن لیدیز بریج.
Can you answer some questions? Are these bands sterling? اینجا موزه بریتانیا یکی از قدیمی‌ترین و معروف‌ترین موزه‌های دنیاست. سال 1753 تأسیس شدش و فقط با یه مجموعه نسبتاً کوچیک شروع میکنه به کار کردن، اما امروزه بیش از 8 میلیون شی داره، از مصر باستان گرفته تا ایران، یونان، روم و آسیا. از نکات مهم اینجا میشه گفتش که این اولین موزه عمومی دنیا بودش، یعنی هر کسی میتونست رایگان وارد بشه و این ایده همون زمان هم خیلی ایده مدرنی بود. خیلی از آثار مشهورش تو دوره‌های استعمار و اکتشافات گرفته شده و همین باعث شده همیشه بحث و جنجال درباره این بازگردوندن این اشیا به کشور اصلیشون مطرح باشه. مثلا سنگ روزتا، مرمرهای پارتنون یونان، مجسمه‌های مصر، ایران و آسیا. ساختمان فعلی با ستون‌های بزرگ کلاسیک از قرن 19 و خودش یه آثار تاریخی محسوب میشه. چیزی که این موزه رو خاص میکنه اینی که توش همه چی هست، از مومیایی‌های مصر تا لوح‌های خط میخی، آثار ایران باستان تا تاریخ روم و یونان. ما بالاخره اومدیم بریتیش میوزیم. مثل جا میگم موزیم، مثل که میگم میوزیم انگلیشه و موزیم آلمانیه قاطی میشه بخش. اومدیم اینجا، حالا میخوایم بریم از این اتاق رو به شروع کنیم. کتابخونه پادشاه اینجا مال جورج سوم بوده اون موقع، همون پادشاه قرن 18 که یه مجموعه عجیب غریب از کتاب‌های تاریخی، علمی و نقشه‌ها رو جمع کرده بود. بعدها این مجموعه رو دادن به موزه بریتانیا و براش این سالن بزرگ رو ساختن. کتاب‌هایی که اینجا می‌بینید بیشترشون نسخه‌های قدیمیه یا چاپ‌های اولیه و کتاب‌های نایاب از قرن‌های 17 و 18 هستن. می‌خوایم با هم یه سفر به زمان داشته باشیم. آماده باشید. بخش ایران باستان یه جاییه که از دوره هخامنشیان و تخت جمشید آثار زیادی توش هست. بخشای از سرستون‌های سنگی بزرگ، نقش برجسته‌های سربازها و درباری‌ها، کتیبه‌ها و سنگ‌نوشته‌های اصلی، طرح‌های شیر، گاو و نمادهای شاهنشاهی. خیلی از اینا از همون تخت سنگ‌هایی هستن که 2500 سال پیش توی تخت جمشید نصب شده بودن. چیزی که جذابش میکنه اینی که کیفیتشون هنوز فوق‌العاده است. خطا و جزئیاتش کاملا دیده میشه. بخش مصر باستان اینجا بیشتر روی مجسمه‌های بزرگ خدایان مصری، فرعون‌ها و آثار سنگی تمرکز داره. مجسمه‌های عظیمی که مجسمه خدایان مصر مثل هوروس، آنوبیس، آمون یا سرهای سنگی فرعون‌ها، تابوت‌های سنگی و درپای حجاری شده، مجسمه‌های نشسته و ایستاده که بعضی‌هاشون چند تن وزن دارن. اکثر این مجسمه اصل هستن، یعنی همون سنگ‌ها و حجاری‌هایی که 3 یا 4000 سال پیش کنار رود نیل ساخته شده بودن. روزتا استون یکی از معروفترین و مهمترین آثار کل موزه بریتانیا است. سال 1799 سربازهای فرانسوی تو شهر رشید مصر که بهش روزتا هم میگن این سنگ رو پیدا میکنن. روی این سنگ 3 نوشته هسته: خط هیروگلیف، خط دموتیک یا همون مصری ساده و زبان یونانی قدیم. چون دانشمندان یونانی رو بلد بودن، با مقایسه متن‌ها تونستن خط هیروگلیف رو بعد از 1400 سال رمزگشایی کنن. یعنی بدون این سنگ ما امروز شاید هنوز اصلا نمیفهمیدیم مصری‌ها چی می‌نوشتن، چه قوانینی داشتن، چه داستان‌هایی داشتن یا تاریخشون چی بوده. حالا متن روی این سنگ چیه؟ چیز خاصی نیست، یه حکم دولتی درباره فرعون. هیچ چیز عجیب غریب یا جادویی نیستش، فقط چون 3 نسخه یک متن رو کنار هم داره شده کلید این قفل، کلید قفل زبان مصر باستان. برای سری از سالن‌های ایران تعطیل دیگه نتونستیم بریم، اومدیم قسمت مصر. حالا باز اگر سالنی از ایران دیگه خواست هستش بریم دشمکی.
این لوهای سفالی و سنگی چندین هزار ساله اینا بیشترشون از بین النهرین اومدن، یعنی عراق و ایران و سوریه امروزی. روی این خط میخی نوشته شده یکی از قدیمی ترین خطهای دنیاست. این کتیبا قرار نبوده یه شاهکار هنری باشن، اینا کارهای روزمره مردم قدیمه. رسید، حساب و کتاب، قانونهای کوتاه، نامه‌های اداری، دعا، خرید و فروش، چیزایی که ما امروزه روی کاغذ و موبایل می‌نویسیم، اونا روی گل می‌نوشتن و خوش می‌کردن. بخش مومیایی‌های مصر باستان، اینجا تابوت‌های چوبی با نقاشی‌های دقیق، تابوت‌های سنگی بزرگ، ماسک‌های تدفینی، وسایل داخل قبر و مومیایی‌هایی که بعضیشون 3 تا 4 هزار سال قدمت دارن. مصری‌ها باور داشتن روح بعد از مرگ برمیگرده. برای همین بدن رو کاملا خشک و حفظ می‌کردن تا خراب نشه. به همین دلیل امروزه مومیایی‌هایی هنوز سالم موندن و میشه اونا رو پیدا کرد. من یه سوال دارم. این مجسمه ها رو نگاه کنید، این دوتا پایین میکنه شده دارم، اینا شبیه قیافه اورکا نیستم؟ پاپیروس‌ها قدیمی ترین نوع کاغذ دنیا بودن که مصری‌ها از ساقه گیاه پاپیروس اونو درست می‌کردن. حالا روی اینا چی می‌نوشتن؟ همون چیزایی که مردم بین النهرین روی اون لوهای گلی می‌نوشتن. اینجا چند مدل مختلفش رو میشه دید. پاپیروس‌های رسمی که مربوط به دولت و فرعون هستش و پاپیروس‌های روزمره که مردم معمولی اونا رو می‌نوشتن. یونان باستان، چند تا تندیس سنگی از خدایان و قهرمان‌های یونانی رو میشه اینجا دید. کارهایی که یونانی‌ها با دقت عجیبی می‌تراشیدن و هنوز هم جزئیاتشون سالمه. کنار اینها یه مجموعه بزرگ از گلدون‌ها و ظروف سفالی یونانی هم هست. روی این گلدون‌ها داستان زندگی مردم اون دوران کشیده شده. جنگ‌ها، جشن‌ها، ورزش‌ها و حتی صحنه‌های معمولی روزمره. این بخش در واقع یک خلاصه واقعی از هنر و زندگی یونان قدیمه. اگه ولاگ قبرس رو دیده باشی، تو ولاگ قبرس قسمت یکش رفتیم یه جایی به نام سالامیس و در اونجا یه سری مجسمه بودن که سر نداشتن، گفتیم که سر اینا رو بریدن و بردن. حالا اینجا یه سری مجسمه داریم که تن ندارن و فقط سرن. حالا داستان چیه؟ لوگوی هما هم اینجا پیدا کرده. اینجا فکر کنم برنامه دیزی بوده، بچه ها بساط چیدن واسه دیزی. این هم سر مجسمه آیل هرودوس. اینجا بخش پول و سکه است. اینجا از اولین سکه های دنیا گرفته تا پول های امپراتوری ها و کشورهای مختلف رو میشه دید. سکه های طلای قدیمی، سکه های نقره، پول های پادشاهی ها و حتی اولین شکل های پول که هنوز سکه نبودن، یه تیکه فلز بودن که با وزن اون ارزش اون مشخص میشد. این بخش نشون میده هر دوره‌ای چطور ارزش رو اندازه میگرفتن این پول رو، از ایران و یونان و روم گرفته تا مصر و اروپا. تو بخش ساعت‌ها، جایی که قدیمی ترین ساعت‌های دنیا تا ساعت‌های مکانیکی پیشرفته چند قرن اخیر رو گذاشتن. ساعت‌های آفتابی، ساعت‌های آبی، ساعت‌های بزرگ مکانیکی رو میشه دید.
همونایی که با چرخدنده و وزنه کار میکنن. کنارش هم ساعت‌های جیبی رومیزی هست مربوط به پادشاه‌ها و درباری‌ها. چیزی که این بخش رو خاص میکنه اینی که میفهمی آدم هزاران سال دنبال اندازه‌گیری دقیق زمان بوده. این بخش مربوط به حضور رومی‌ها در بریتانیا است، جایی که ابزار جنگی، تجهیزات سربازها، سکه‌ها و وسایل زندگی روزمره اونا در اون دوران رو میشه دید. اینجا نشون میده رومی‌ها چطوری وارد بریتانیا شدن، چطور ساخت و ساز کردن، چطور فرهنگ این کشور رو عوض کردن. یه خلاصه واقعی از دوران اشغال رومی‌ها در این سرزمین. شمشیری که پشت سرمان نزدیک 2 متر قد داره. برای مراسم البته استفاده میشه. اگر ویدیوی دابلین رو دیده باشید که حتما دیدید، این سنجاقای لباس واسهتون آشنا هستش که اون موقع راهبان با همچه سنجاقای لباسشون می‌بستن. اگه ندیدید حتما ببینید، اونجا به توش توضیح دادم. این تیکه‌ای که شبیه دم عقرب پشت سر من، اینا فکر می‌کردم مال زمان وایکینگاست، بعداً فهمیدن مال دوران رومی هست، مال اون موقع نبود. این قسمت مربوط به زمانی میشه که رومی‌ها به بریتانیا حمله میکنن. متاسفانه باید زود اینجا رو ترک کنیم، دارن اینجا رو تعطیل میکنن. حالا تا هر چقدر که بتونیم لفتش میدیم و بعد باید از اینجا بریم. خیلی دوست داشتیم بریم استونهنج، برای اینکه تمام برنامه‌ام پر بود و جای خالی نداشتیم و اونم تقریبا یه روز کامل وقت ما رو میگرفت که بریم ببینیم. تو این سفر نشد، دو سفر بعدی قطعاً میریم. اینجا بخش ایرانه. روی دیوارها تکه‌های اصلی از تخت جمشید، نقش برجسته‌ها، طرح‌های سربازها، نوشته‌های باستانی رو میشه دید. چند تا از این کتیبه‌ها واقعاً 2500 سال قدمت دارن و همون چیزایی هستن که پادشاه‌ها و فرمانده‌ها موقع ساخت امپراتوری استفاده می‌کردن. این ولاگ ما از موزه بریتانیا بود و خوشبختانه تونستیم قسمت از تاریخ ایران رو اینجا ببینیم و برای پایان دادن به این ولاگ موزه میخوام کتیبه کوروش رو نشونتون بدم. با من همراه باشید. منشور کوروش، این استوانه گلی حدود 2500 سال قدمت داره و مربوط میشه به کوروش بزرگ، بنیانگذار امپراتوری هخامنشیان. روی این استوانه درباره روش حکومتداری کوروش نوشته. اینکه چطوری بعد از فتح بابل مردم را آزاد گذاشت، معابد رو بازسازی کرد و اسیرها رو برگردوند. خیلی‌ها به این منشور میگن اولین سند حقوق بشر، نه به خاطر شعار، بلکه به خاطر اینکه حرفش اینه ملت‌ها حق دارن دین، رسم و زندگی خودشون رو داشته باشن. این استوانه همون نسخه واقعیه، نه کپی، نه بازسازی. اصل. ما تا آخرین دقیقه رو اینجا موندیم که واسهتون فیلم بگیریم و خودمونم اینجا رو ببینیم. دیگه دارن بیرون اون میکنن. آمدیم نمایندگی ریگن، بعد یه ایراد امضای پیدا کردم، بهشون گفتم که این جملاتون اشتباهه و برید با سر ارتباط تعریف کنید که یک غیر انگلیسی اومد از همون غلط املایی گرفت. اومدن به جای third یعنی سومین هست، یعنی اول نوشتن second، بعد third، بعد برای این که بنویسن third نوشتن 3ND به جای 3RD.
حالا گفتم درست کنیم. بخواستیم بریم به سمت خیابون آکسفورد که یه مارکت دیگه پیدا کردیم. گفتم الان اول اینجا بریم بعد بریم سمت خیابون آکسفورد. اینجا یه نقشه هستش، هر کی از هر جایی که اومده یه پین بعدی داره بیزار اون منطقه‌ای که ازش اومده. من رو برداشتم گذاشتم رو شهر مطرح را. بازار قبلی که رفتیم خیلی خفه بود، وای بشکوب بود ولی اصلا نمیشد نفس بکشید. بر همین اومدیم دوباره بیرون و الان تو مسیر دوباره خیابون آکسفورد این بازار محله چینیار، نه بازار محله چینیار دیدیم و گفتیم بریم اینجا و بعدش دوباره حرکت کنیم به سمت آکسفورد. اول نسل چینی ها تو قرن 18 میلادی میان لندن. این محله فعلی چایناتاون از دهه 1970 شکل گرفته. مثل یه خونه دوم میمونه واسهشون که نسل به نسل غذاخوری ها، مغازه هاش رو قوی تر کرده. حالا هر کسی که وارد اینجا میشه انگار از لندن یه دفعه پاشو میذاره تو پکن یا شانگهای. اومدیم در این شیرینی فروشه و دیدیم نه نمیشه همینجوری رد شد، باید بریم از این کیکاش حتما یه دونه بگیریم. متاسفانه فقط پول نقد قبول میکرد، ما هم کارت بانکی داشتیم، نشد، حسرتش به دلمون موند. بعد از سالها یه بازی با ایرفون کردیم و تموم شد. الان اینجا که می‌خواستیم بازی کنیم باید ژتون می‌خریدیم و یه دستگاه داشت اونجا، دستگاه کارتخون داشت و بهت کش میداد، پول نقد میداد، پول نقد رو بعد تبدیل به سکه می‌کردیم و ما سکه ها رو گرفتیم، گفتیم که یکم بیشتر بگیریم که برگردیم اون شیرینی فروشه، بریم ازشون شیرینی رو بگیریم. Thank you. گرفتیم بالاخره. اینم از اون کیک که می‌خواستیم بگیریم. ببینیم ما بالاخره به خیابون آکسفورد میرسیم یا نه. حرکت بکنیم دوباره بریم به سمت خیابون آکسفورد. ما همچنان در راه خیابون آکسفوردیم. الان نرسید، راه آکسفورد خیلی طولانی شده. یه رستوران ژاپنی دیدیم و اومدیم اینجا غذا بخوریم. دیدیم که خیلی خوبه. حالا ظاهراً که خیلی خوبه. حالا ببینیم چه جوریه غذا.
غذاش خوب بود، ولی که پول سرویس و تکسش آخر سر درصدی اضافه میشه، یعنی 35% پول سرویس و تکس بود که در آخر اضافه شد به غذا. این همین کینگه که کندی کراش رو ساخته. از بغل سد شدیم اما همینچنان در راه خیابون آکسفورد، ولی فکر نکنم دیگه چیزی اونجا قابل دیدن باشه دیگه. ما بریم همینجا تعطیل باید بشه، نمیدونم، من نبودم اونجا. بریم ببینیم چه جوریه. و یه خبر، ما بالاخره رسیدیم به خیابون آکسفورد، الان بازم هست. واسهتون ویدیو میگیرم. خب دوستان، امروز واقعا یه حس خاصی داشتش. از اون روزایی که هرچی قدم زدیم و هرچی دیدیم انگار یه تیکه جدید از لندن برامون باز میشد. چیزهایی که دیدیم هم تاریخ داشتن و هم وزن، واقعا ارزش رو داشت که با هم اونا رو کشف کنیم. مرسی که مثل همیشه تا آخر کنارم بودیم. پس ویدیوی بعدی رو یادتون نره. تا اون موقع دمتون گرم.